بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين حبيبنا وسيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جهانی نور، در سلسله درس های تفسیر نور خدمت شما هستم با درس 56 از سلسله درس ها. موضوع درس امروز ما به حول قوه الهی آیات 111 تا 113 سوره مبارکه البقره است. ابتدا گوش جان بسپاریم به تلاوت زیبایی از این آیات مبارکات و سپس به شرح و تفسیر اون میپردازیم. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. بله عزیزان، همینطور که مستحضر هستید ما در این سلسله درس های تفسیری تفسیر روان و کوتاه و مختصر قرآن کریم رو با هم داریم ادامه میدیم. محورهای درس ما در این سلسله درس ها عبارت از ابتدا شنیدن تلاوت آیاتی، تلاوت همین آیاتی که داره تفسیر میشه است، سپس ترجمه روان آیات، بعد از اون به معانی کلمات میپردازیم، کلماتی که دشوار و مشکل هست فهمش، و سپس به مفاهیم لغوی که در اون چند آیه نهفته هست و مدلولهای زیبایی که از بیان و ادبیات عرب در اونجا برداشت میشه، و سپس به شرح و تفسیر مختصری از این آیات یا مجموعه چند آیه میپردازیم و در نهایت درس و عبرتهای مختصری که از این آیات گرفته میشه رو با هم دیگه مرور میکنیم. ترجمه آیه 111 سوره مبارکه البقره، آیه‌ای که الله سبحانه و تعالی در آن میفرماید وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. در این آیه الله سبحانه و تعالی میفرماید و گفتند، یعنی اهل کتاب، هرگز کسی جز یهودی یا نصرانی وارد بهشت نخواهد شد، این آرزوها و خیالات آنهاست. بگو اگر راست میگویید حجت و دلیلتان را پیش کنید. آیه 112 آنجایی که الله سبحانه و تعالی میفرماید بلی من اسلم وجهه لله وهو محسن فله اجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. یعنی آری، یا بلکه آنچه شما پنداشید و ادعا کردید نیست، بلکه هر کس که خود را تسلیم فرمان الله بکند و نیکوکار باشد، پس پاداشش را نزد پروردگارش خواهد یافت و هیچ ترس و اندوهی بر او نخواهد بود. آیه 113 آنجایی که الله سبحانه و تعالی می‌فرماید وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب
كذلك قال الذين من قبلهم كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ترجمه این آیه این است که و یهودیان گفتند که نصارا بر هیچ حق و حقیقتی نیستند و نصارا نیز گفتند که یهودیان بر هیچ حق و حقیقتی نیستند و این در حالی بود که آنها، یعنی هر دو گروه یهودی و نصرانی، و این در حالی بود که آنها اهل کتاب بودند و آن را می خواندند. همچنین گفتند کسانی که نمیدانند و جاهلند، یعنی سخنی را گفتند نادانان مثل سخن اهل کتاب. پس الله روز قیامت میان آنان قضاوت خواهد کرد درباره آنچه که در آن اختلاف میکردند. این ترجمه روان این سه آیه است، آیه 111 112 و 113 سوره مبارکه البقره. معانی این کلمات که در این سه آیه نهفته است: ابتدا لن یدخله و قالوا، یعنی گفتن لن یدخله، یعنی هرگز وارد نخواهند شد، و گفته شده که لن برای نفی تعبید هست، یعنی در زبان عرب وقتی لن بیاد قبل از فعل مثل که هم تأکیدش کرده و هم تعبیدش کرده، همیشگیش که ابدیش کرده. لن یدخل یعنی ادعای یهود و مسیحیا بر این بود که هیچ کسی دیگه جز ما وارد بهشت نخواهد شد. هودن یعنی یهودی، نصارا یعنی نصرانی یا مسیحی، امانی یعنی آرزوها، جمع امنیه هست یعنی آرزوها، یا به معنای دیگه خیالات غیر واقعی، خواسته های انسانی که واقعیت نداره، بی دلیل هست. قرآن فرمود قل هاتو، هاتو یعنی بدهید، پیش بکنید، بیاورید. بلا یعنی اونچه که شما میگویید و ادعا کردید نیست، بلکه غیر از آن است، بلکه این چنین است که ما میگوییم. اسلم وجهه یعنی صورتش را تسلیم کرد، و گفته شده در مفاهیم خواهیم دانست که منظور از وجه کل اندام و جوارح هست و کنایه از وجه به خاطر که اشرف و شریفترین و عزیزترین موقعیت یا عضو در بدن انسان هست. محسن یعنی نیکوکار، از احسان میاد، نیکی و خوبی. یتلون یعنی تلاوت میکنند، میخوانند. یحکم یعنی حکم و قضاوت میکند. در مجموعه این آیات ما مفاهیمی داریم و در اونجا از جمله مفاهیم لن یدخل الجنة. لن یدخل الجنة، علما میگن که لن در سر فعل مضارع وقتی بیاد نفی اون جمله را میکنه به شیوه مؤکد و ابدی. یعنی چی؟ یعنی این که وقتی میخواید یه چیزی بگید و قبل از اون جمله به جای لا لن آوردید، یعنی میخواید بگید هرگز چنین نخواهد بود. لن یدخل الجنه یعنی اونها یهودی ها و نصرانی ها یا مسیحی ها ادعاشون بر این بود که غیر از ما کسی دیگه بهشتی نیست و وارد بهشت نخواهد شد. قرآن فرمود تلک امانیهم، این چیزی که شما ادعا میکنید آرزو و خیال شماست، دلیل و حجت نداره. به همین خاطر اونها را به امانی و خیالات و وهم و تصور خود اونها بیان کرد، یعنی دور از واقعیت. خداوند مخلوقات دیگه داره در طول تاریخ بشر که اهل دین و شریعت بودند، پیامبرانی قبل از اونها بودند، ابراهیم علیه السلام و نوح و ما قبل اونها، و همچنین ما بعد پیامبران موسی و عیسی پیامبرانی بوده. پس بنابراین این جز خیالات و اوهام خارج از واقعیت و حقیقت نخواهد بود. هاتو برهانکم، قرآن با حجت میاد جلو، میگوید اگر راست میگویید دلیلتون رو پیش کنید، دلیلتون رو بیارید
بر این مدعایی که ادعایی که دارید. در آیه بعدیش میفرماید بلا. بلا یعنی چی؟ یعنی بلکه. بلا همیشه بعد از نفی میاد، بعد از جمله میاد که میخواد جمله قبلی را نفی بکنه، انکار بکند و رد بکنه و عکس اون جمله را ثابت بکنه. و همیشه بعد از جمله، غالباً بعد از جمله استفهام انکاری میاد. الیس الله باحکم الحاکمین، بگیم بلا و الی آخره. پس بنابراین وقتی که در آیه ما بعد، یعنی آیه 112 قرآن فرمود که بلا من اسلمه، یعنی چی؟ یعنی آنگونه که شما اهل کتاب تصور و ادعا کردید نیست، بلکه عکس اون هست. عکسش چیه؟ من اسلم وجهه لله. تسلیم کردن. اسلمه از همون تسلیم میاد. یعنی چی؟ اسلم وجهه لله. هر کس که خودش را، نیا کنید اینجا تسلیم وجه گفته، کنایه از تسلیم تمامی اندام و جوارح است. کسی که رویش، عزتش، آبرویش، حیثیتش را تسلیم و فرمانبردار حق تعالی بکند، تمام جوارح در اختیار خداست. و کسی که رویش را برگرداند، یعنی چی؟ یعنی حتی اگر در ظاهرم عملی بکند، کاری را انجام بده، اما خاشع و مطیع نیست. منافقین این صفت را داشتن. وجهشون، قلبشون، اساسشون انحراف بود، ولی در ظاهر نماز هم میخوندن، زکات هم میدادن، به جهاد هم میرفتن. قرآن اونها را در پایین ترین درکات جهنم وانمود کرد و فرمود که ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. پایین ترین درجه جهنم که سوزان ترین و عذابش از همه درجات جهنم یا درکات جهنم شدیدتر هست، از آن منافقینه. چرا؟ چون در ظاهر فریبنده بودند، تسلیم شده بودند، اما در باطن تسلیم نبودند. پس بنابراین تسلیم قلب یا وجه عظمتش بیشتر هست و باید همیشه ایمان از یقین و باور انسان شروع بشه. اسلم وجهه لله. انسان باید تسلیم و بندگی الله بکند در مقابل هیچ احدی، نه پیامبر، نه فرشته، نه امام، نه هیچ صالح و بزرگواری سر تسلیم فرود نمیاره. همه اینها جایگاه و رتبه های خاص خودشون را دارند، محترم، عزیز، مکرم، محبوبند، اما به رتبه عبودیت و بندگی نمیرسند. یعنی نباید ما اونها را پرستش کنیم. پیامبر علیه السلام و علی آله افضل الصلاة و اتم التسلیم، پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم محبوب هست، اما معنای این محبوبیت این نیست که ما از ایشون را به مقام عبودیت برسانیم، یعنی ایشون رو پرستش بکنیم. خیر، پیامبران همه بهشون ایمان داریم، صالحین و بزرگواران همه عزیز و مکرمند، اما انسان مسلمانی که خداجو هست فقط خدایی را پرستش میکنه، الله بر حق. الله اون معبود بر حق را عبادت میکنه. به همین خاطر بلا من اسلم وجهه لله، کسی که خودش را تسلیم حق تعالی کرد. تسلیم و بندگی علامت داره و اون چی؟ و هو محسن. و هو محسن یعنی چی؟ یعنی این که باید نیکوکار باشد. ادعای ایمان کافی نیست و در شرح و تفصیل به این قضیه خواهیم پرداخت. با یک میان برنامه به ادامه برنامه میپردازیم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. بله بینندگان عزیز، با سلام مجدد در مورد مفاهیم لغوی قرآن در این 3 آیه صحبت میکردیم با شما
دانستیم که لن یدخل برای نفی تأکید هست، نفی تأکید مؤکد و مؤبد. تلک امانیهم، قرآن میخواد بهشون بگه، به اهل کتاب، مدعیان دروغین بهشتی، میخواد بگه که اینها ساخت و پرداخت های شماست، آرزو و امیال شماست، واقعیت نیست. هاتو برهانکم، میگه که اگر راست میگید برهان و حجت و دلیلتون رو بر ادعاتون بیارید. بلا برای چیه؟ نفی جمله ما قبل و اثبات خلاف آن هست. اسلم وجهه لله، معناش عرض کردم خدمتتون که منظور اینه که انسان مؤمن مسلمان واقعی اونی که قلب و قالبش تسلیم امر الهی باشه، در ظاهر و باطن خدایی را بپرستد. و هو محسن، اشاره بر این است که نیکوکاری باید انجام بده، باید کارهاش نیک باشد بر معیار و موازین شرعی. خیلی ها میگویند ما قلبمون پاکه، نیتمون صافه، دیگه با بقیش دیگه خدا میدونه. حالا اگر کارهای دیگه کردم خدا منو میگیره، مؤاخذه میکنه، اشتباهاتمون بهمون فلان میکنه. ما میگیم که قرآن میگوید که اگر صادقانه ایمان آورده اید و مخلص هستید، کارتون رو واسه الله دارید انجام میدید، در کارتون احسان داشته باشید، در شیوه عمل زندگیتون عبادت را پیشه کنید آنگونه که خدا و رسول از شما میخوان. از مفاهیم دیگر لغوی اینه که فله اجره عند ربه، کسی که اخلاص داشت و در کنار اخلاص هم احسان نیکوکاری را پیشه خودش کرد، مطمئناً بداند که بدون هیچ درنگی فله، فا همیشه برای چیه؟ برای تعقیب مباشر هست. یعنی چی؟ یعنی اینکه اجر و پاداش اون انسان مخلص نیکوکار نزد پروردگارش که بهش لطف و احسان و کرم داره محفوظه. به همین خاطر در ادامه آیه فرمود فلا خوف علیهم ولا هم یحزنون، نه ترس و واهمه از آینده دارند و نه بیم و اندوهی از گذشتهشان. و هم در آیه بعدی فرمود و هم یتلون الکتاب، وقتی که قالت الیهود و قالت النصارى فرمود در قرآن کریم در آیه 113، اینجا تعقیب داد که و هم یتلون الکتاب، یعنی اینقدر این کار اینها نزاع و تدلیل و تکفیر همدیگر، اونهایی که هر دو اهل کتاب بودن، هر دو اهل علم بودن، اینها تورات و آنها انجیل داشتن، به جان همدیگه افتاده بودن و دیگر را گمراه و کافر قلمداد می‌کردند. قرآن میگه که این در حالی است که و هم یتلون الکتاب، یعنی این کار بسیار نازیباست از شمایی که دارید کتاب دارید. توراتتون بشارت میده به بعثت مسیح علیه السلام و میگه از ایشون پیروی کنید. اگر شما یهودی برحق بودید باید از مسیح، حضرت مسیح هم پیروی میکردید. و حضرت مسیح هم میگوید که در انجیل میگوید که به تورات هم و به موسی علیه السلام هم ایمان داشته باشید. پس بنابراین خیلی نازیباست که یک یهودی بیاد مسیحیت را گمراهی و کفر قلمداد بکند، یا برعکسش مسیحیت بیاد یهودیت را کفر و گمراهی قلمداد بکنه. به همین خاطر قرآن کریم این جمله در وسط عبارت و آیه رو برای تشنیع، یعنی زشت قلمداد کردن کار یهود نصرانی نصارا نسبت به همدیگر یادآوری کرد. قال الذين لا يعلمون، از کنایه از کفار و مشرکین عربه. اینها نادان بودن، اینها هیچ کتاب و دستاویزی نداشتن و بازم همین ادعا داشتن، یعنی غیر خودشون رو قبول نداشتن. وقتی پیامبر صلی الله علیه و سلم ادعا کرد یا به ادعای نبوت کرد و رسالت کرد، اومدن ادعای نبوت رو از پیامبر نادیده گرفتن و گفتن نه، ما بر حقیم، ما پیروان واقعی ابراهیم خلیل هستیم. ببینید، در حالی که هیچ کتاب و هیچ مستند و هیچ دلیلی هم نداشتن، قرآن اهل کتاب را با کفار و مشرکین مکه را در کنار هم یادآوری کرد و این اوج به اصطلاح
تهدید و از طرف دیگر زشت دانستن اهل کتاب بود، کار اهل کتاب بود، به دلیل اینکه اهل کتاب خودشون را بر رتبه‌ای میدونستن از علم و دانش و میراث نبوت و پیامبران. و حالا در کنار مشرکین عرب ذکرشون در قرآن وقتی به کنار هم میاد، مثل اینکه شما و اونها مثل همید. شما که حاضر نیستید از کتابتون در تورات یا از کتابتون در انجیل برداشت مثبت بکنید، پس بدونید که شماها با اونهایی که کتاب ندارند و ادعای پوچ دارند یکسانند. فالله یحکم بینهم یوم القیامه. یعنی چی؟ یعنی اینکه این اختلافات ادامه خواهد داشت و ما خودمون زیاد به اهل توحید، اهل دعوت و کسانی که میخوان مردم را هدایت کنند به این چیزها خودشون رو مشغول نمی کنند، بلکه میبایست این کارها رو واگذار کنند به احکام الحاکمین روز قیامت. فالله یحکم بینهم یوم القیامه. خداوند قضاوت و داوری خواهد کرد در روز قیامت، نه در این دنیا. خب اگر بخوایم شرح و تفسیر مختصری از این مجموعه آیات داشته باشیم، اولی چیزی که به ذهن میرسد اینه که یهود و نصارا در ادعای حقانیتشون و میراثبریشون از بهشت انحصار طلبی داشتن. بارها ادعا میکردن که وارثین بر حق پیامبران ما هستیم و ما بر حقیم و ما وارد بهشت میشیم، کسی دیگه وارد بهشت نمیشه. و قالوا لن يدخل الجنة الا من كان هودا او نصارا. این انحصار طلبی یک علامت نازیبایی از ادعای پوچ و تدین هست. چرا؟ چون انسانی که خودش را بر حق میداند همیشه امیدش به رحمت الهی است. یعنی میگه من حتما این کار هستم. مؤمن واقعی و مسلمان واقعی اونی که کاری که انجام بده بعد بگه انشالله من به فضل و رحمت الهی بهشتیم، مانع ورود دیگران به بهشت نمیخوام بشیم. ما قبل از خودمون هر انسانی را در این دنیا در نظر بگیرید، پیامبرانی ما قبل بودن، صالحین و صدیقین بودن، شهدایی بودن در طول تاریخ، اینها همه بهشتی اند. نباید منکر این شد که اون انسانهای صالح و نیکوکاری که در طول تاریخ اومدن بهشتی نیستند، یا اونهایی که ما بعد از ما خواهند آمد بهشتی نخواهند بود. این ادعای پوچی است و عنصریت داره و نژادگرایی است و اصلا با روح ایمان و تدین نمیخونه. قرآن این ادعای پوچ رو رد کرد و فرمود که تلک امانیهم. اینها چیه؟ اینها فقط امنیات هست، خیالات، خواسته هاست، خیالات، خواسته های پوچ و بی‌معنایی که هیچ دلیل حجتی نداره. به همین خاطر در دنبال اون فرمود که قل هاتوا برهانکم ان کنتم صادقین. اگر شما واقعا راست میگویید دلیل حجتتون پیش کنید و بیارید تا اینکه بدونی واقعا شما دارید حق میگید. اما اینطور نبود، هیچ دلیل و حجتی هم نداشتن. در مورد سبب نزول این آیه مبارکه آنچنان که علامه ابن کثیر رحمت الله علیه البته این درباره آیه 113 هست، بذارید ما دنبال موضوع رو تکمیل بکنیم. یک میان برنامه میگیریم و بعد موضوع رو تکمیل میکنیم. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. بله بینندگان عزیز، همونطور که به عرضتون رسوندم، قضیه انحصار طلبی آخرت در میان مدعیان دروغین آن همیشه در طول تاریخ بوده. اما اون چی که مهم هست اینی که به معیارها و ارزش‌های قرآنی ما برگردیم. قرآن وقتی که یهودی ها و مسیحیان گفتند که ما بهشتی هستیم و غیر ما وارد بهشت نخواهند شد، گفتن هرگز غیر از ما وارد بهشت نخواهند شد، قرآن کریم هر دو گروه را تکذیب کرد. گفت که شما کی هستید که رحمت خداوند را، در رحمت الهی را بر روی دیگران ببندید؟ اگر راست میگویید حجتتون و دلیلتون رو پیش کنید. سپس در آیه ما بعد فرمود که قاعده و معیار داد.
قرآن کریم معیار خیلی زیبایی ارائه میده و اون اینه که من اسلم وجهه لله و هو محسن. این دو شرط اساسی در پذیرفتن انسان در مسیر سعادتی که هم در دنیا میتونه خوشبختی را تضمین بکنه، هم در آخرت به رضای خداوند عزوجل و سپس به بهشت نائل بشه. این دو شرط چیه؟ یکی اخلاص هست، به جای آوردن توحید و بندگی حق تعالی، و دیگری کار نیک انجام دادن. اون کار نیک هم بر معیارهای شرعی است. یعنی من، شما و دیگری که مدعی ایمان هستیم نمیتونیم از خودمون دین بتراشیم، بلکه میبایست پیرو همون آیین و وحی و الهاماتی باشیم که از جانب حق تعالی بر ما نازل شده. پس بنابراین خیلی مختصر و چکیده قرآن کریم همین مفهوم رو در آیات بسیار دیگری در جاهای دیگه تکرار میکنه. در آخرین آیه 110 سوره مبارکه الکهف خداوند عزوجل میفرماید فمن کان یرجو لقاء ربه، کسی که امیدوار به لقاء پروردگارش هست، فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربه احدا، پس عمل نیک انجام بدهد و به پروردگارش شرک نورزد. پس یکی این که باید اخلاص داشته باشه، توحید به جای بیاره، وحدانیت و توحید حق تعالی را در تمامی فعل و انفعالات و عبادت‌های روزمره‌اش رو محکم بگیره، به جای بیاره و تحقق ببخشه، و از طرف دیگر اون کارهایی که انجام میده چی باشه؟ بر معیار و میزان شرعی باشد. این دو شرط در آیه مبارکه هست و در سوره های دیگه هم بارها به چشم میخوره. در حدیث شریف داریم که در حدیث قدسی الله سبحانه و تعالی میفرماید انا اغنى الشرکاء عن الشرک فمن عمل عملا اشرک فیه معی غیری ترکته و شرکه. من بی‌نیازترین کسی هستم از شریک و همتا، پس کسی که کاری انجام بدهد و دیگری را با من شریک قرار بده، من اون کار را واسه خودش واگذار میکنم. یعنی اون کار برای من ارزش نداره و در معیار دینی، در معیار آخرت بی ارزش است، اجر و پاداش نزد خدا نداره. در حدیث دیگر رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید که من عمل عملا لیس علیه امرنا فهو رد، کسی کاری انجام بدهد که بر آن دستور و فرمان ما نباشد، اون کار مردوده، ارزش نداره. پس بنابراین باید اخلاص و متابعت از رسول الله صلی الله علیه و سلم رو همیشه مد نظر، اخلاص حق تعالی و اتباع از منهج و روش رسول خدا صلی الله علیه و سلم رو مد نظر قرار بدیم. خب با این دو جمله میرسیم به این مطلب که وقتی یهود و یهودی ها و نصرانی ها، ببینید که سبب نزول این آیه، علامه ابن کثیر رحمت الله علیه در تفسیر این آیه قالت الیهود لیست النصارى علی شیء و قالت النصارى لیست الیهود علی شیء و هم یتلون کتاب، میگوید که یک گروهی به نمایندگی از مسیحیان نجران اومدن به مدینه و در مجلس رسول الله صلی الله علیه و سلم حاضر بودند که یکی از یهودیان مدینه هم در اون مجلس بود. گفت که شما بر هیچ حق و حقیقتی نیستید. در واقع این یهودی بلند شد و مسیحی را تکذیب کرد و گفت که شما بر هیچ حق و حقیقتی نیستید، گمراهید، باطلید. مسیحی هم اومدن مقالمه کردن در اون مجلس و گفتن شما باطلید و الی آخری، کفر و ضلالت و گمراهی را نسبت دادن به یهودیان. قرآن کریم نازل شد و هر دو گروه را چیکار کرد؟ نکوهش کرد که شما دارید کتاب دینی میخوانید، تورات و انجیل میخوانید و میدانید که پیامبرانتان بر حق بودند و کتابتون بر حق است، اما حالا تعریفش کردید و دیگر را دارید تکفیر و تضلیل میکنید. این منهج درستی نیست، روش درستی نیست. پس شما با کسانی که نادان هستند، یعنی مشرکین عرب، کفار عرب، یکسانید. کذالک قال الذین لا یعلمون مثل قولهم. اینا هم چیکار کردن؟ اومدن غیر خودشون رو چیکار کردن؟ غیر خودشون رو گمراه، کافر و خارج از ملت قلمداد کردن.
همچنین که به رسول اکرم صلی الله علیه و سلم نسبت میدادن که ایشون چیه؟ دین جدیدی انتخاب کرده و از ملت ابراهیم خارج شده. فقط در نهایت این بحث من بیام جنگ و نزاع اهل کتاب با یکدیگر در اثبات حقانیت و تکفیر یا تضلیل مخالف رو قرآن به صراحت نکوهش میکنه و اونها را همسان با مشرکین عرب میداند. مرجع حل اختلاف کجاست؟ در این دنیا نیست. هیچ کس نمیگه دوغ من ترش، هیچ کس نمیگه من اشتباه کردم یا دیگران از من بهترند، هم میگویند من برترم. مرجع حل اختلاف روز قیامت، فالله یحکم بینهم یوم القیامة فیما کانوا فیه یختلفون. در نهایت این درس در خلال چند ثانیه فقط درس و عبرت هایی که از این چند آیه میگیریم اینه که اولا اهل کتاب در دین و آخرت انحصار طلبی ویژه‌ای دارند. سعی میکنن همیشه خودشون رو همه کاره بدونن، دیگران را بر باطل و گمراه. و این روش متاسفانه در بعضی از گروه‌های تندرو امت اسلامی وجود داره و این منهج اهل کتاب هست، نه منهج اسلام. راه سعادت واقعی اینه که انسان خودش رو تسلیم حق تعالی بکنه و کار نیک انجام بدهد. علامت سعادتش هم اینه که انسان امیدوار به آخرت باشد، یعنی اجر و پاداش رو از خدا بخواد نزد بندگان خدا، و همچنین در دنیا آرام و مطمئن باشد، هم نسبت به آینده‌ای که در آخرت پیش رو دارد، هم نسبت به گذشته‌ای که پشت سر گذاشته. ناپسند بودن تعصب و تحجر از عالمی که علم دارد به کتاب و مبدأ آسمانی و دینی و قرآنی بسیار ناپسنده و انسان باید این تعصبات و این تحجرات رو بذاره کنار و با منطق دینی و اسلوب علمی برخورد بکنه با قضایا. مرجع حل اختلاف همونطور که عرض کردم و نزاعات ملت ها همیشه کجاست؟ آخرت است و هیچ کس نباید ادعا بکنه که میتوانم در این دنیا با گذاشتن مناظره و مناقشه و بحث دیگران را مجاب کنم تا از من پیروی کنند. این امکان نداره و روشی نیست که اسلام یا پیامبران ما قبل اسلام خواستند و توانستند، بلکه آنچه که واجب هست اینه که ما پیام حق را برسونیم. گوش شنوا بود میپذیرد و قلب مؤمن بود میپذیره، اجابت میکند، نبود هم فمن شاء فلیؤمن و من شاء فلیکفر. نتیجه را به خداوند واگذار میکنیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.